ورود 100 مستشار نظامی روسیه به ایران. چرا مستشاران روسی وارد ایران شدند؟ ساخته شدن خانه‌های سازمانی برای نیروهای روسی در همدان. از مونتاژ جنگنده‌های یاک 130 و سخو در ایران تا اتمام آموزش خلبانان و تکنسین‌های ایرانی. آیا قرارداد انتقال فناوری بزرگی بین ایران و روسیه بسته شده؟ با ما همراه باشید. سلام دوستان، خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از چنل نظامی جنگاور. بعد از منتشر شدن تصاویر از تست‌های اولیه و فرایند مونتاژ جنگنده‌های یاک 130 ایرانی بود که تصاویر از مستشاران روسی توی ایران لو رفت. مسئله‌ای که بعد از گذشت حدود یک سال از اولین تصاویر منتشر شده تکنسین‌های روسی در ایران دوباره تکرار شد و اکانت منتشر کننده خبر ورود یاک 130 به ایران یعنی رزامت خبر از ساخت خانه‌های سازمانی جدید در پایگاه هوایی نظامی همدان رو منتشر کرد و در توییتی مدعی شد که به زودی دوباره تعداد بالایی از مستشاران روسی برای عملیاتی نگه داشتن و آموزش تکنسین‌های ایرانی وارد ایران خواهند شد. و بر اساس شایعاتی که به گوش رسیده گویا چیزی در حدود 100 مستشار روسی در حال حاضر وارد ایران شدن که پیش بینی میشه این عدد در یک سال آینده حدود 2 برابر قبل افزایش پیدا بکنه. ولی در این بین چند سوال پیش میاد و اونم اینه که مگه پیشتر گفته نشده بود که متخصصان و خلبانان ایرانی از چند سال پیش وارد روسیه شدن و آموزش‌های خودشون رو در این کشور میگذرونن و اصلا تعدادی از این نیروهای نظامی ایران هم آموزش‌های خودشون رو تموم کردن و چرا این متخصصان روسی در این تعداد بالا وارد ایران شدن و چرا ایران به روس‌ها نیاز داره؟ مسئله‌ای که موضوع اصلی ویدیو امروز ماست و ما توی این ویدیو قصد داریم به بررسی تاریخچه مستشاران نظامی در ایران، تعداد و دلیل ورود مستشاران روسی و در نهایت محل خدمت این نیروها در پایگاه‌های هوایی ایران بپردازیم. پس خیلی خوشحال میشیم که با لایک و کامنت از تیم ما حمایت بکنین و امیدوارم از این ویدیو لذت ببرین. تاریخچه مستشاران نظامی در ایران. مستشاران نظامی رو میشه نیروهای آموزش دیده و مجرب یک کشور دونست که به جهت انجام مأموریت در خارج از مرزهای کشورشون و ارائه خدمات نظامی وارد کشورهای دوست و مشتری به ازای پرداخت پول میشن. در واقع این نیروهای نظامی رو میشه استادان و بهترین نیروهای نظامی یک کشور دونست که معمولاً مأموریت‌های مثل آموزش نیروها، عملیاتی کردن و فعال کردن تجهیزات صادر شده و در نهایت جنگیدن به سفارش اون مشتری را انجام میدن. مسئله‌ای که ما ایرانی‌ها هم اصلاً باش آشنا نیستیم. و ایران در حال حاضر هزاران نیروی مستشار نظامی توی کشورهای مثل سوریه، روسیه، اتیوپی و سایر کشورهایی که صادرات پهپادی، تجهیزاتی و در نهایت مراودات نظامی داشته داراست. و خیلی ساده بخوام بگم، ارسال و دریافت مستشاران نظامی بین کشورها یک امر کاملا رایجه که از اونجایی که انتقال فناوری و علوم نظامی در این فرآیند اتفاق میفته، کشورها معمولا حسابی ازش حمایت میکنن. مسئله‌ای که در ایران به خوبی درک شده و در چندین سده اخیر مستشاران نظامی زیادی از اروپا و مشرق زمین وارد کشورمون شدن. از جمله این دریافت مستشاران نظامی میشه به اعزام مهندسین توپخانه و رزم زمینی توسط ناپل اون بوناپارت به حکومت قاجاری اشاره کرد که با هدف ایجاد یک نیروی پیاده نظام منظم و مدرن بر اساس استانداردهای ارتش فرانسه و با هدف درگیری و شکست روس‌ها در ایران اشاره کرد. و بعد از این دوره بود که روند دریافت مستشاران خارجی در ایران شدت گرفت و حتی یک واحد نظامی هم در ایران تحت عنوان قوای قزاق هم تشکیل شد که بر اساس استانداردهای ارتش روسیه تزاری و تحت فرماندهی فرماندهان روس در ایران اداره می شدند. و نکته جالب ماجرا هم اینجاست که این نیروها به حدی قدرت توی کشور داشتن که با فرمان محمد علی شاه قاجار تونستن مشروطه خواهان توی کشور رو سرکوب بکنن و مجلس رو به توپ ببندن. اما این داستان نشون دهنده قدرت این نیروها نبود و رضا شاه یعنی شاه اول پهلوی نیز با به دست آوردن فرماندهی همین قزاق‌ها بود که تونست حکومت قاجاریه رو عزل بکنه و خودش شاه بشه. ولی خب اوج دوران طلایی نیروهای مستشار در ایران در دوران محمد رضا شاه پهلوی یعنی دومین شاه پهلوی بود. یعنی برهه زمانی که در اون به دلیل بازسازی و توسعه ناگهانی و سنگین ارتش ایران، متخصصین و تکنسین‌های خود ایران ظرفیت و توانایی لازم برای نگهداری آموزش ارتش در حال توسعه ایران رو نداشتند.
به طوری که تا پیش از انقلاب ایران بالای 35,000 مستشار آمریکایی و اروپایی در ایران حضور داشتند. که نشون دهنده مقدار وابستگی کشور به متخصصان با تجربه و سطح مقدار انتقال فناوری در ایران بود. در واقع به دلیل توسعه شدید نیروی هوایی و هوانیروز ایران بود که متخصصان و تکنسین‌های آمریکایی زیادی برای نگهداری، آموزش و ایجاد زیرساخت‌های تولیدی و نگهداری وارد ایران زمین شده بودند. و از اونجایی که قرار بود خریدهای نظامی بسیار سنگین‌تری هم توسط ایران از آمریکا انجام بشه، تعداد این مستشاران نظامی هم افزایش پیدا می‌کرد. ولی خب با وقوع انقلاب در ایران بود که بسیاری از این مستشاران از ایران خارج شدند. و در نهایت به دلیل نیاز کشور به مستشاران و یا کمک‌های خارجی ایتالیایی‌ها به دلیل انتقال فناوری‌های نگهداری از ناوگان آمریکایی سرگ بل و با خرید جنگنده‌های شرقی از چین و سوخو در دهه 70 شمسی، متخصصان چینی و روسی هم وارد ایران شدند. که بعدها با رسیدن به دهه 80 شمسی با اتمام آموزش‌های ایران و دریافت آموزش‌ها و فناوری‌های لازمه، ستاد کل نیروهای مسلح ایران تا جای ممکن از دریافت مستشاران خارجی در عرصه هوایی خودداری کرد. و با گسترش جبهه مقاومت و صادرات نظامی ایران، اعزام مستشاران نظامی ایران به جنگ سوریه و عراق و در نهایت با افزایش فروش و صادرات نظامی در 5 سال اخیر، اعزام مستشاران ایرانی به روسیه و کشورهای آفریقایی مثل اتیوپی افزایش پیدا کرد. که حالا به دلیل اینکه این موضوع اصلی ویدیوی امروز ما نیست، زیاد بهش نمیپردازیم. ولی اگه درخواست زیاد باشه، حتما به داستان مستشاران نظامی ایران در خارج از ایران نیز خواهیم پرداخت. اما خب بیایم برسیم به دریافت مستشاران نظامی ایران از روسیه در چند وقت اخیر. همونجور که پیشتر هم گفتیم، اولین بار این نیست که ایران از روسیه مستشاران نظامی دریافت میکنه. بعد از خرید جنگنده‌های سری میگ 29 و سوخو 24 که اوج همکاری‌های نظامی ایران و روسیه در دهه گذشته هستش، چند صد مستشار روسی برای آموزش خلبانان و تکنسین‌های ایرانی وارد ایران شدند، موضوعی که با طرح‌های ساخت جنگنده مشترکی مثل جنگنده برهان و صاعقه 2 ادامه پیدا کرد و بعد از اجرای طرح‌های ارتقایی شهید دوران برای فانتوم‌های ایرانی و ارتقای تامکت‌های ایرانی به کلاس شهید عباس بابایی، این همکاری‌ها بیشتر هم شد. ولی خب بعد از اتمام این پروژه ها در دهه 90 بود که سطح همکاری های مستشاری ایران با طرف روسی کم شد، تا اینکه در اواخر دهه 90 شمسی بود که قرارداد خرید جنگنده های سری سوخو 35، جنگنده های یاک 130 و هلیکوپترهای روسی توسط رئیس ستاد کل نیروهای مسلح یعنی سردار باقری امضا شد. موضوعی که باعث اعزام تعداد بالایی از نیروهای ایرانی به روسیه شد تا اینکه این نیروها بتونن بر اساس نیازهای ایران آموزش ببینن و بتونن جنگنده‌های روسی رو توی ایران مونتاژ، تعمیر و عملیاتی بکنن. و در کل اگه بخوایم تیم‌های ارسالی ایران به روسیه رو بررسی بکنیم، باید بگم که ایران 2 نوع تیم ارسالی به روسیه داشته. اولین تیم اعزامی ایران رو میشه خلبانان نیروی هوایی دونست که از میان بهترین خلبانان ایرانی دستچین شده بودند و به روسیه فرستاده شده بودند. و در نهایت تیم دوم اعزامی که از لحاظ اهمیت هم چیزی از خلبانان کمتر نداشت، یعنی تکنسین‌های نگهداری جنگنده‌های سری یاک و سوخو بودند. و خب ستاد کل نیروهای مسلح در این مرحله تا جای ممکن سعی کرد که از تکنسین‌های نگهداری و گروچیف جوانتر ایرانی رو به روسیه بفرسته، چون هم تکنسین‌های جوانتر زودتر میتونستن یاد بگیرن و همین که تکنسین‌های با تجربه تر توی سایر پارت‌های پروازی یعنی بخش نگهداری از تامکت‌ها و فانتوم‌ها مورد نیاز بودن. ولی در این بین باز هم بعد از منتشر شدن تصاویری از مونتاژ و پروازهای اولیه یاک‌های ایرانی بود که تصاویری از مستشاران نظامی روسی در ایران منتشر شد. در واقع این درسته که ایران تعداد زیادی خلبان و گروچیف به روسیه اعزام کرده، ولی به سنت دیگر خریدهای نظامی کشور صادرکننده تسلیحات باید و مجبوره که همیشه تعدادی مستشار رو به کشور خریدار منتقل بکنه تا از بروز حوادث جلوگیری بکنه و روند آموزشی نیروهای کشور خریدار رو برطرف بکنه. مسئله‌ای که در ایران هم اجرایی شده و در کل چون تعداد جنگنده‌های خریداری شده که ایران از روسیه بالاست، روند آموزش نیروهای ایرانی تا چند سال بعد از ورود تجهیزات خریداری شده در ایران هم ادامه دار خواهد بود. تا بعد از تکمیل ظرفیت تکنسین‌ها و استاد خلبانان، مأموریت مستشاران روسی در ایران به اتمام برسه و اونا به کشورشون برگردن. اما در کل مستشاران روسی در ایران 3 مأموریت اصلی رو برگردن دارن که باید اونا رو انجام بدن. مأموریت اول آموزش خلبانان ایرانیه. به شکل کلی نخستین خلبانان جنگنده‌های سری یاک و سوخو در کشور به 2 گروه تقسیم میشن.
گروه اول که از بزرگان پروازی ایران هستند و بعد از اتمام تمامی آموزش‌های خودشون به عنوان نخستین استاد خلبانان ایرانی وارد کشور میشن. در واقع این خلبانان از بهترین ها توی ایران دستچین شدن و بعد از اینکه آموزش‌هاشون رو توی روسیه تموم کردن، وظیفه دارن به عنوان اولین خلبانان ایرانی این جنگنده‌های روسی در ایران پرواز بکنن. و به جز اون از اونجایی که تعدادی خلبان هم باید توی کشور آموزش ببینن، این خلبانان با کمک و تحت نظر استاد خلبانان روسی در کشور پرواز خواهند کرد و آموزش خلبانان جدید ایرانی رو در کشور انجام خواهند داد. همچنین از اونجایی که بنابر تجربه و چیزی که به چشم می‌بینیم، نیروی هوایی ایران تمایل داره که بیشتر خلبانان ایرانی در داخل خود خاک ایران آموزش ببینن، تعدادی استاد خلبان روس وارد اصفهان شدن تا روند آموزش‌ها رو تحت کنترل قرار بدن و خلبانان ایرانی که اکثریتشون با تیپ جنگنده‌های غربی پرواز میکنن رو برای پرواز با جنگنده‌های روسی جدید ایران آماده بکنن. اما دومین مأموریت این مستشاران روسی در کشور که مهمترین مأموریتشون هم حساب میشه، مأموریت انجام وظیفه در نیروی هوایی به عنوان گروچیف نیروی هوایی ایرانه. در واقع این تکنسین‌های روسیه در ایران وظیفه دارن که تا چند سال حتی قبل آماده شدن تکنسین‌های ایرانی تمامی مأموریت‌های نگهداری از جنگنده‌های ایرانی را انجام بدن. دلیل این موضوع هم کاملا واضحه، چون ایران به تازگی این جنگنده‌ها رو با 1000 تا دردسر خریده و امکان خطای انسانی در سالهای اولیه این جنگنده‌ها در کشور وجود داره. نیروی هوایی ایران مثل بقیه کشورهای دنیا ترجیح میده که بخش از وظایف گروچیف‌ها تحت نظر و یا توسط مستشاران روسی در کشور انجام بشه. از اتفاق افتادن حوادث هوایی که ممکنه باعث آسیب دیدن و یا نابود شدن جنگنده‌های جدید میشه جلوگیری بکنه. که اگر راحت‌تر بخوام بگم، در این مرحله تکنسین‌های روسی یا خودشون کلاً به تعدادی از جنگنده‌ها رسیدگی میکنن و اونا رو تعمیر و نگهداری میکنن و یا اینکه تعدادی از متخصصان ایرانی زیر نظر متخصصین روسی کارشون رو انجام میدن. از همونجوری که گفتیم، این تکنسین‌ها به تازگی با جنگنده‌های روسی و شرقی آشنا شدن و به دلیل اینکه آموزش‌های خودشون رو به تازگی تمام کردن، امکان انجام دادن خطا توی کارشون وجود داره. همچنین بجز نظارت بر کار گروه گروچیف ایرانی، آموزش نیروهای جدید در داخل ایران هم از جمله دیگر وظایف‌های این تیم‌های روسی هست. و خب از اونجایی که پشت هر خلبان بالای 20 گروچیف وجود داره، قطعا آموزش این متخصصان نگهداری از جنگنده‌های سری 1 و به ویژه سوخو 35 ها جزو زمانبرترین و سخت‌ترین کارهای خرید جنگنده‌ها به شمار میره. و خب اگه این مستشاران فقط بخوان مأموریت آموزش متخصصان ایرانی رو تنها انجام بدن، باید بگم که این آموزش‌ها میتونه تا 2-3 سال آینده هم ادامه دار باشه. به جز این مسئله هم تمامی جنگنده‌ها هستن که دارای یک پارت سری و محرمانه هستن که شرکت سازنده فقط خودش به اون بخشا دسترسی داره و خودش تعمیرات اون بخشا رو انجام میده که معمولا بعد از 5 تا 10 فروش از اون محصول و قدیمی شدن فناوری اون بخشه که مجوز تعمیراتی به تیم تعمیراتی مشتری هم داده میشه که این حرف میتونه مهری بر بودن چند سالگی خود روس‌ها باشه. با تمام این تفاسیر، مأموریت مهم دیگه‌ای هم مستشاران روسی در ایران دارن و اون هم ایجاد خطوط تولید قطعات و منتاج جنگنده‌های خریداری شده هستش. چون همونجوری که میدونین 10 تا 14 جنگنده سری 1 همگی در داخل ایران منتاج شدن و خب ایجاد خطوط انجام این کار و مهمتر از اون انجام خود این کار قطعا به متخصصان خود روس‌ها نیاز داره. دلیل این موضوع اینه که با ایجاد خطوط مونتاژ در واقع انتقال فناوری رخ میده و کشور سازنده بخش زیادی از فناوری و اطلاعات مثل نقشه‌های نگهداری و تعمیرات اساسی رو به کشور خریدار منتقل میکنه. و به دلیل اینکه این اختلاف فناوری توی کشوری مثل ایران که نیروی هوایی قدیمی داره و مهمتر از اون زیرساختای نیروی هوایی ایران غربی هستن، انجام این کار زمانبر و طولانی‌تر هم میشه. و مسئله زمانی هم جالب‌تر میشه که خطوط مونتاژی تنها برای جنگنده‌ای مثل 1 نبوده و در حال حاضر هم گویا 6 مروند جنگنده سوخو قراره توی کشور مونتاژ بشن که هر جنگنده با میانگین 3 تا 5 ماه زمان برای مونتاژ شدن در خود کارخونه این جنگنده به شکل استاندارد نیاز داره و نصب حدود 20 تا 30 هزار قطعه در این چند ماه باید با دقت و کیفیت بالایی انجام داده بشه. به جز این خطوط مونتاژی، خبرهایی رسیده که نیروی هوایی قصد داره که تا جای ممکن توی چند سال آینده از روس‌ها بی‌نیاز بشه و تا جای ممکن وابستگی رو کاهش بده. و خب ایجاد خطوط مونتاژی که باعث انتقال فناوری این جنگنده به ایران شده، یه نمونه برای تایید این کاره. پس به همین دلیله که نیروی هوایی و به ویژه صنایع هوایی اوج این نیرو به دنبال تولید درصدی از قطعات پرمصرف این جنگنده خواهد بود تا فرآیند انتقال فناوری به کشور بهتر اتفاق بیفته.
و به همین دلیلی که خصوص تولید قطعات پرمصرف و بعضی از قطعات که به شکل دوره‌ای هستن و عمرشون کمتر از 50 تا 100 ساعت هستن در دستور کار نیروی هوایی هستش که این کار هم باید توسط مستشاران روسی در ایران انجام بشه تا بعد از چند سال کشور بتونه تا حد زیادی هم به فناوری‌های این جنگنده دست پیدا بکنه و هم درصدی از قطعاتش رو توی کشور تولید بکنه. خب در جنبندی ویدیوی امروز باید بگم که روند عملیاتی شدن جنگنده ها در کشوری مثل ایران که 30 سالی میشه جنگنده جدید و مدرن دریافت نکرده، روند طولانی و زمانبر حساب میشه. و از اونجایی که خلبانان و تکنسین های ایرانی با این تجهیزات ناآشنا هستن، نیاز به زمانه تا تیم ایرانی بتونه تجربه کسب بکنه و کیفیت نگهداری ایرانی ها به حدی برسه که نیازی به نیروهای روسی در کشور نباشه. در نهایت هم از اونجایی که بحث انتقال فناوری، مونتاژ و در نهایت ایجاد خطوط تولید قطعات پرمصرف در ایران در جریانه، همه اینها باعث شده تا کشور به تعداد بالایی از مستشاران روسی نیاز داشته باشه تا برای عملیاتی کردن جنگنده ها و در نهایت تولید قطعات و مونتاژ این جنگنده ها بتونه به ظرفیت بومی خودش تکیه بکنه. و خب این جریان یه روند کاملا عادی برای یک خریدار فایتر و یک تجهیزات نظامی به شمار میاد. خب بر اساس پیش‌بینی ها چیزی بین 3 تا 5 سال زمان نیازه تا کشور به شکل 100% در این بخش‌ها به یه بلوغ برسه و کم کم تیم روسی از ایران خارج بشه. خیلی ممنونم که همراه ما بودید دوستان. بسیار سپاسگزار میشیم که کانال ما رو داخل یوتیوب و تلگرام دنبال کنید تا از اخبار و ویدیوهای نظامی جدیدتر مطلع بشید. تا قسمت‌های دیگه خداگار و نگهدار.